حمله تیمور لنگ به سیستان، داستانی از کینه و ویرانی. پیشتر در رابطه با حضور مغول‌ها در منطقه بلوچستان فعلی و نبردهای کلی آنان با حکومت‌های محلی مناطق توضیحاتی را ارائه داده‌ایم. اما در این ویدیو صرفاً به تیمور و حملات او به سیستان خواهیم پرداخت. در دل تاریخ نام تیمور لنگ به عنوان یکی از بزرگترین فاتحان و جنگجویان سرزمین‌های شرقی می‌درخشد. اما آیا می‌دانید که او چگونه بر سرزمین‌های مکران و سیستان دست انداخت؟ در این ویدیو به بررسی حملات این سردار مغول به سیستان خواهیم پرداخت. تیمور که در 16 آوریل 1336 میلادی به دنیا آمد، خود را نوه چنگیزخان می‌دانست و با این ادعا عزم خود را برای ایجاد دومین امپراتوری مغولی در ایران جزم کرد. نظرات متفاوتی درباره تأثیر واقعی حملات او بر این مناطق وجود دارد. برخی مانند کلاویخو، سفیر پادشاه اسپانیا در دربار تیمور، بر این باورند که تیمور تنها بخش‌هایی از مکران، سیستان و توران را تصرف کرد و این سرزمین‌ها هرگز به طور کامل زیر سلطه او قرار نگرفتند. در واقع او تنها با حملات خود خسارات زیادی به این مناطق وارد نمود بدون آنکه بتواند آنها را کاملا رام نماید. با ما همراه باشید تا در دل این سفر تاریخی به بررسی جزئیات بیشتری از زندگی و فتوحات تیمور لنگ و تأثیرات آن بر بلوچ‌های سیستان بپردازیم. آیا واقعا او توانست سرزمین‌های بلوچ را تحت تسلط خود درآورد یا تاریخ داستان دیگری برای ما دارد؟ بیایید با هم به جستجوی پاسخ‌ها برویم. اولین ملاقات. تیمور لنگ در وصف مردم سیستان چنین میگوید: شگفت زده شدم از پدری با 10 پسرش که لقمه‌های آنچنان بزرگ می‌گرفتند. پرسیدم اهل کجایید؟ او گفت سیستان. گفتم آیا رستم از میان شما بوده؟ پاسخ داد بله. این 10 پسر من نیز رستم هستند. این مردان به قدری بلند و نیرومند بودند که وقتی می‌خواستند شترهای خود را بار کنند، شترها را ایستاده بار می‌کردند. تیمور با خود اندیشید که سپاهی از سیستان به لشکرش بیفزاید. اما برخلاف انتظارش این مردان با وجود اینکه تنها 11 نفر بودند، هیچ هراسی از قشون او نداشتند. او نوشت: این مردان از دوره رستم تا امروز عادت دارند در لشکر ایران باشند و هرگز سرباز اجنبی نمی‌شوند. تیمور و گاوسواران. گفته می‌شود که قبل از آغاز فتوحاتش تیمور با 3000 سوار به زابلستان رفت و پیکی نزد امیر گرشاسپ فرستاد تا بگوید که برای جنگ نیامده است. اما وقتی به زابلستان رسید، حیرت زده قشون گاوسواری را مشاهده کرد که به او نزدیک می‌شوند. امیر گرشاسپ با قامتی بلند و ریشی سفید بانگ برآورد: گرشاسپ از نوادگان گودرز سالار زابلستان هستم. تیمور کیست؟ آنقدر قامت او و مردانش بلند بود که سپاهیان تیمور تصور می‌کردند که با دیوان روبرو شدند. تیمور در تلاش برآمد تا چند تن از این مردان را به سپاهش ببرد. اما امیر گرشاسپ گفت: این مردان هرگز سرباز اجنبی نمی‌شوند. او یک دست لباس رزم به تیمور داد که برای او بسیار بزرگ بود. تیمور در این باره نوشته است: فردوسی در اشعار خود از یک رستم نام برده، اما من در زابلستان هزاران رستم دیدم. نظرها در رابطه با اینکه تیمور لنگ چرا لنگ شد متفاوت است. در این زمینه روایت‌های مختلفی وجود دارد و تشخیص اینکه کدام یک از آنها صحیح است کار ساده‌ای نیست. اما همه آنها به لنگ شدن تیمور در سیستان ختم می‌شوند. از معتبرترین روایت‌ها که همسو با روایات سایر مورخین همچون ابن عرب شاه است، متعلق به کلاویخو، سفیر شاه اسپانیا در دربار تیمور است. او می‌نویسد که تیمور قبل از آغاز فتوحاتش، زمانی که به راهزنی می‌پرداخته است، همراه 500 تن از همراهانش به گله‌ای از سیستانیان دستبرد می‌زند و در نتیجه گروهی از مردم سیستان به او حمله می‌برند. در این نبرد بسیاری از همراهان تیمور کشته شده و خود تیمور نیز به سختی از مهلک جان سالم به در می‌برد. پس از تصرف سمرقند و آغاز فتوحاتش، تیمور دوباره به سیستان حمله می‌کند. تیمور به سیستان حمله می‌کند، اما در این حمله شکست سنگینی از مردم سیستان خورده و به ناچار عقب نشینی می‌کند. او سوگند یاد می‌کند که دوباره برخواهد گشت و سیستان را با خاک یکسان خواهد نمود. گویی کینه تیمور از مردم سیستان تمامی نداشته است.
در سال 1470 میلادی پس از پیروزی‌ها و ماجراهای فراوان، تیمور لنگ با لشکری بیشمار به سرزمین سیستان حمله می‌کند. او که فتوحات خود را تکمیل کرده بود، این بار با عزم راسخ و کینه‌ای در دل به این دیار قدم می‌گذارد. تیمور ابتدا شهر سیستان را 1 ماه محاصره می‌کند، اما پس از ناکامی در تصرف آن، نقشه‌ای می‌کشد تا به طریقی مردم و دلاوران سیستان را متفرق نموده و آنان را از پشت دروازه‌های شهر به بیرون بکشد. تیمور پس از 1 ماه اعلام می‌کند که به صلح راضی شده است. حاکم سیستان ملک قطب‌الدین دوم برای مذاکره به اردوی او می‌رود، اما تیمور به طرز ناجوانمردانه او را دستگیر و محبوس می‌کند. این رفتار او باعث می‌شود که 40,000 مرد نامی سیستانی عهدی ببندند تا سحرگاه به اردوی او حمله کرده و کار او را یکسره کنند. جنگی در می‌گیرد که حکایت رستم و افراسیاب و رستم و اسفندیار را به یاد می‌آورد. اما سپاه تیمور آنقدر زیاد بود که 40,000 سیستانی به 2 گروه تقسیم می‌شوند و تا آخرین نفس می‌جنگند. اما سرانجام سرنوشت همه آنان را به کام مرگ می‌کشاند. مردم سیستان که این اوضاع را می‌دیدند برای دفاع آماده می‌شوند و دروازه‌های شهر را محکم می‌کنند. اما تیمور با حیله‌ای تکراری چندی از بزرگان را فریب داده و آنان را با وعده‌های وسوسه کننده راضی می‌نماید تا دروازه‌های شهر را باز نمایند، به این امید که تیمور با مردم کاری نداشته باشد و آنان را بر سر کار قدرت باقی بگذارد. اما پس از ورود به شهر، تیمور فرمان قتل عام عمومی صادر می‌کند. جسدهای کشته شدگان در کوچه‌ها انباشته شده بود تا جایی که عبور ممکن نبود. کودکان را جلوی پای اسبان می‌انداختند و بسیاری از مردم را به اسیری می‌بردند. ذخایر ملوک عجم نیز به یغما می‌رفت. بسیاری از مورخین این حمله وحشیانه تیمور را ناشی از کینه‌ای می‌دانند که او در دوران جوانی از مردم سیستان به دل گرفته بود. تیمور با کینه‌ای عمیق پس از تصرف زابلستان تمام بندهای آب از جمله بند رستم را خراب کرد. زمین‌های حاصلخیز سیستان بی آب ماند و رودخانه هرگز به مسیر قبلی خود باز نگشت. او سیستان را به مخروبه‌ای تبدیل کرد و شهر سیستان را که مرکز دارالخلافه بود با خاک یکسان نمود. این رفتار تیمور با اهالی و آبادانی‌های شهر کاملاً حاکی از این است که تیمور به قصد تصرف و کشورگشایی به سیستان نیامده بود، بلکه کینه‌ای در دل داشت و برای آرام کردن دل خیش با مردم سیستان چنین نمود. شهر سیستان که در 20 کیلومتری جنوب شرقی زابل فعلی و در شمال حوزه ضحک سیستان واقع شده بود، از قرن 4 هجری بعد از زرنج به عنوان پایتخت زابلستان شناخته می‌شد. این شهر به روزگار حیات و آبادانی از بزرگترین شهرهای ایران به شمار می‌رفته است. هنری ساژ لندور در سال 1902 پس از بازدید از این شهر اظهار داشته است: خرابه‌های زاهدان کهنه با عظمت‌ترین چیزی بودند که من در تمام ایران مشاهده کردم. وی این شهر را لندن شرق نامید. کمتر مکان و محوطه‌ای از دورات اسلامی در ایران وجود دارد که به لحاظ عظمت آثار معماری و وسعت شهری قابل مقایسه با زاهدان کهنه باشد. هنگامی که تیمور سیستان را تصرف کرد، مطابق عادات از مردم صنعتگر و هنرمند شهر خواست که به استقبالش بیایند و به این شرط که باقی عمر خود را صرف آبادانی و پیشرفت زادگاه تیمور یعنی سمرقند و بخارا نمایند، او با آنها کاری ندارد. اما 44 تن از بزرگان شهر مردند از زادگاه خیش را به رفتن ترجیح دادند. تیمور که این جسارت و سرسختی را دید، برآشفت و دستور داد همه 44 ریش سفید شهر را از دم تیغ گذرانده و در یک گور دسته جمعی دفن کنند. از آن پس تاکنون مردم سیستان به پاس احترامی که برای آن 44 پیر زاهد قائل بودند، نام آن شهر را از آن پس زاهدان گذاشتند که با معنی شهر زاهدها نیز شناخته می شود. زاهدان کهنه با یورش تیمور و قتل عام مردم آن متروکه شد و پس از حملات متعدد شاهرخ نیز باغات اطراف آن از بین رفتند که باعث شد ریگ‌های روان این شهر را مدفون و ویران کنند. گفتنی است شهر کنونی زاهدان که مرکز استان سیستان و بلوچستان است، نام خود را از زاهدان کهنه وام گرفته است. این داستان تلخ و عبرت‌آمیز یادآور کینه‌ها و تباهی‌هایی است که تاریخ بر دوش خود دارد. آیا می‌توان به آینده‌ای روشن‌تر امیدوار بود؟ اگر این داستان شما را تحت تأثیر قرار داد، حتما کانال ما را دنبال کنید
و نظرات خود را با ما در میان بگذارید.